تا اینجا که مسیر ساده‌ای بوده، خیلی چالشی نداشت، همش سرازیر بود. ولی از اینجا به بعد یکم داستان میشه. اینجا رو که برم بعد این یارو بیام پایین برم بالا تا اون قلعه اون بالا که بارون زده شسته گچاشو آورده پایین. نمیدونم راه از همین روبرو من باید برم بالا به قلعه برسم یا از دور و برش راه میده. الان قسمت سخت این پیمایش رفتن همین کوه تا نوک اون قلعه ای که بالاست. شیبش بسیار زیاده ولی دیگه نمیشه دورش زد دیگه، باید ازش رفت بالا. مقدار زیادی از این کوه اومدم بالا. این بالا هم که نگاه کردم یه سری کنم دارن قلعه رو مرمت میکنن. الان این مسیریه که من اومدم از همون پشت ابرا تلکابینه و این بالا هم فکر کنم اسمش قلعه دختر باشه. برم اون بالا بعد ببینم روبروم چه شکلیه و راهو ادامه بدم. رفتم پایین فهمیدم که دوربین رو جا گذاشتم. الان باید برم اونجا تازه من فهمیدم که دوربین رو جا گذاشتم. بوده برگشتم. این فکر کنم قله سیچاله. باید برسم اونجا و یکم جلوترش از دیزین در بیام.
این از پشت این کوه اومدم. قلعه دختر پشت این بود و این سمتم میخوره به شهرستانک. آفتابم کم کم داره غروب میکنه. من باید برم اون بالا مالا های جایی پیدا کنم شبو بمونم. الان چوپون دیدم گفتش که اینجا خرس دیده، ولی حالا من که اومدم چیزی ندیدم دیگه، ولی خب حتما چوپونه بهتر میدونه دیگه. من میرم بالاتر که خیلی تو مسیر نباشم، چون اینجا گردنه است. اگه رفت آمدی باشه از اینجا هست دیگه. این طرفم روستای آهاره، احتمالا خرس واسه میوه و اینجور چیزا میاد دیگه. خورشید کامل غروب کرده. منم باید زودتر برم یه جایی صاف پیدا کنم که بتونم زیر اندازم بندازم و بگیرم بخوابم. هوام داره سرد میشه. اون بالا احتمالا صافه، برسم اون بالا دیگه زیر انداز رو میندازم و میگیرم میخوابم. هنوز جای صاف پیدا نکردم. فکر کنم یکم دیگه برم جلو نوک این قله صاف شه. هوا سرد شده و ما هم کامله تقریبا که نه کامله و دیگه نیازی به هدلمپ و اینا نیست تا موقعی که ماه باشه. البته من به محض اینکه یه جای صاف پیدا کنم بساطمو پهن میکنم و میگیرم میخوابم. یه اتفاق بد افتاد و اونم اینه که پاور بانکمو یادم رفت بذارم تو کوله. الان موبایلم که فکر کنم 3% 4% شارژ داره خاموشش کردم. حالا سر ماشین گرفتن تو جاده به مشکل میخورم دیگه. حالا باید برم ببینم چی پیش میاد. دیگه دوربین و درونم هم نمیتونم شارژ بکنم دیگه. از این به بعد خیلی فیلمی نمیتونم بگیرم دیگه. ما چی میگن دیگه آخر باتری همه رو استفاده میکنم دیگه. اینم جای خواب منه. مقدار زیادی از راه اومدم و فکر کنم فردا 3-4 ساعته دیگه برسم سر جاده. دیشب هوا خیلی سرد بود، همه چی یخ زده. روی این چادرها هواش یخ زده. آفتابم در اومد و کم کم آمادشم برم به اون سمت. دیشبو اینجا خوابیدم و فکر کنم 6-7 کیلومتر دیگه مسیر مونده باشه تا راهو تموم کنم دیگه. این تپه رو باید برم بالا بندازم روی این یال و برم اون سمتی.
نمای قله سیچال اگه اشتباه نکنم. من از اینجا پیاده اومدم و دیگه خودم رو رسوندم به اینجا. این سمت هم دیگه ادامه راه همه، فکر کنم 4-5 کیلومتر دیگه برسم سر جاده. اینم پیست دیزین. فقط جاده خیلی خلوته. من امیدوارم اون پایین که رسیدم یه کسی باشه که بتونم برگردم بیام تهران. پاور بانک هم یعنی پاور بانک هم نیورده بودم. یه چیز ساده قشنگ این برنامه آدم رو به هم میریزه دیگه. نتونستم موبایل شارژ کنم، نتونستم درونم رو شارژ کنم و خیلی تحت تاثیر قرار داد دیگه این سفر رو. حالا برم سر جاده ببینم که چی گیرم میاد دیگه.